با سلام و درود به شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 37مین قسمت از برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته هفته شلوغی بود به طور کلی، اما در برنامه این هفته ابتدا به برخی از سخنان آقای روحانی رئیس جمهور منتخب در سفر استانی به سیستان میپردازیم. سپس یک سری به مجلس میزنیم و یکی از حوادث مهم هفته گذشته مجلس رو بررسی میکنیم. بعد از آن واکاوی یکی از خاطرات رهبر در زمینه بی‌تأثیری تحریم‌ها. سپس پاسخ قاطع رئیس قوه قضاییه به ادعای نقض حقوق بشر به خصوص حقوق زنان در ایران و در آخر هم صدور قطعنامه دیگر بر علیه برخی مقامات ایران از انگلیسی‌ها. هفته گذشته آقای روحانی به 4مین سفر استانی خودشون رفتن. باز هم به جنوب کشور، این بار به جنوب شرقی، یعنی استان سیستان و بلوچستان. در طول این سفر 2-3 روزه آقای روحانی به شهرهای مهم استان سیستان و بلوچستان سر زدن و در اونجا سخنرانی‌های زیادی کردند که در این برنامه به برخی از اون سخنان که رانده شده پرداخته میشه. بدین ترتیب که ما در این کشور شهروند درجه 2 نداریم. اگر نداریم پس چرا اصرار داریم که بگیم نداریم؟ خود این کف و سودها بعد از شنیدن این حرف یعنی داریم. این کشور شایسته سالاری بر او حاکم است. هر که شایسته تر مقامی برتر و بالاتر و مسئولیتی سنگینتر. پس اینی که تمام شغل‌های کلیدی کشور توسط روحانیون شیعه اشغال شده، چیه قضیهش؟ از خود رهبری تا رئیس قوه قضاییه، دادستان کل کشور، رئیس شورای نگهبان یا رد صلاحیت، رئیس مجلس خبرگان، لابد این هم شایسته سالاری دینیه. ما تفاوتی بین مذاهب و اقوام و جنسیت طبق قانون اساسی قائل نیستیم. طبق قانون اساسی. خب طبق قانون اساسی خیلی چیزای دیگه هم قرار بود اجرا بشه که نمیشه، مثل نظارت مجلس خبرگان یا خبرگان بر عملکرد رهبری که الان داره برعکسش اجرا میشه، و یه سری قوانین دیگه مثل ممنوعیت تفتیش عقاید، آزادی مطبوعات، حق تحصیل رایگان برای تمامی ایرانیان تا دانشگاه که میبینیم چجوری دارن اجرا میشن این قوانین. اما ما امیدواریم که شما آقای روحانی این قوانین اساسی رو اجرا کنید. تمام مطالبی که من امروز خدمت شما میگم یا فردا در زاهدان و چابهار خواهم گفت، نکاتی است که انشاءالله این دولت 11 جامعه عمل به او خواهد پوشاند به کمک شما مردم و به لطف پروردگار انشاءالله. بله گفتم ما هم امیدواریم به کمک مردم انشاءالله. بعد از این آقای روحانی اشاره‌ای داشتن به گذشته. اساساً کشور در طول سالهای گذشته هم به خاطر تحریم ظالمانه و هم به خاطر برخی از بی‌تدبیری ها شاهد مشکلات فراوانی بوده. بی‌تدبیری های گذشته که بیشترش مربوط میشد به تصمیم گیری های ایشون و اوشون که نظرش به نظر ایشون نزدیکتر بود. تحریم های ظالمانه هم در اثر همین بی‌تدبیری ها به وجود اومده بود. حالا برای مرتفع کردن این مشکلات چه باید کرد؟ ما قدم به قدم مذاکرات را به حول و قوه الهی پیش خواهیم برد. مذاکرات را پیش خواهید برد که چی بشه؟ و تحریم ظالمانه ضد حقوق بشری را قدم به قدم خواهیم شکست. که تحریم ها شکسته بشه. اما رهبری در سخنرانی اول سالشون یه نظر دیگه ای داشتن راجع به این تحریم ها. چشممون به دست دشمن نباشه که کی این تحریم رو بر میداره، کی فلان نقطه رو موافقت میکنه. به درک واقعا این منطق آقای بزرگ مثال زدنیه.
اتفاقا ایشون یه خاطره خیلی جالبی هم دارن در همین زمینه بی تأثیر بودن تحریما که بعد از تبیین سخنان آقای روحانی در همین برنامه به اون میپردازیم. اما منطق آقای روحانی در برابر منطق به درک چیه؟ در دنیای امروز هیچ کشوری نمیتواند به تنهایی و یا در سایه انزوا به توسعه مطلوب و رفاه مطلوب ملت خود دست یابد. در انزوا به توسعه مطلوب و رفاه مطلوب نمیشه دست پیدا کرد. مهم این است که ملت ایران بداند که راز موفقیت او ایستادگی است و ملت ایران به حمدالله این رو میداند. پس اختلاف منطق رهبری و منطق رئیس جمهور، یعنی منطق این گروه و اون یکی گروه، در همین مطلوبه. یعنی از نظر رهبری همین شرایط توسعه و رفاه فعلی برای مردم ایران مطلوبه و اگر مردم هم از این شرایط دارن رنج میبرن باید ایستادگی کنن. اما از نظر اون یکی گروه این شرایط رو باید مطلوب کرد. حرف زیاد است، حرف زیاده. باش. اما آقای بزرگ در تایید این منطق به درک، یعنی این که ما باید در برابر تحریما ایستادگی کنیم و از این تحریما جون سالم به در میبریم، اقدام به نشر یک خاطره خیلی زیبا در وبسایتشون کردن که شنیدنش خالی از لطف نیست. تو این اتاق جنگ ستاد مشترک اونجا همه جمع بودیم، بنده هم بودم. یکی از نظامی ها آمد کنار من گفت این دوستان تو این اتاق دیگه یک کار خصوصی با شما دارن. من پاشدم رفتم پیش اونا. مرحوم فکهوری بود، مرحوم فلاحی بود، اینایی که یادمه. یک کاغذی در آوردن نوشته بودن از این نوع هواپیما مثلا ما 10 تا آماده به کار داریم، این تا فلان روز تمام میشه آمادگیش. چین اینها قطعه های زود تعویض دارن. هواپیماها قطعه هایی هستش که در هر بار پرواز یا 2 بار پرواز باید این قطعه عوض بشه. بودن ما این قطعه ها رو نداریم، بنابراین مثلا تا ظرف 5 روز یا 10 روز این نوع هواپیما به پایان میپذیره. بله، هواپیماهایی که همشون آمریکایی بودن. یعنی ما بعد از 31 روز جمهوری اسلامی مطلقاً وسیله پرنده هوایی نظامی، چه نظامی جنگی چه نظامی پشتیبانی و ترابری دیگه نخواهد داشت. اوه با آمریکام که اساساً دشمن بودیم، یعنی از الان دشمنتر بودیم، گروگانگیری و اینا. خب اگه این قطعه ها هم به دستمون نمیرسید که جنگو اساساً میباختیم. بعدش چی شد؟ گفتن آقا وضع جنگ ما اینه، شما برید به امام بگید. آخ امام هم که ضد آمریکایی؟ حالا گفتین به امام؟ منم حقیقتش از شما چه پنهان تو دلم خالی شد یه قدری. کاغذ رو گرفتم بردم خدمت امام جماران، گفتم به امام، گفتم آقا این آقایون فرماندهانمان دیگه، ما دار و ندار نظامیمون دست ایناست، اینا اینجوری میگن. امام یه نگاهی کردن گفتن این حرفا چیه؟ شما بگید برن بجنگن، خدا میرسونه، درست میکنه، هیچ طور نمیشه. بعدم خدا رسوند. پس خدا یه رابطه‌ای با کارخونه لاکهید مارتین آمریکا داره. گفتم این آمریکایی‌ها یه روابط مشکوکی با خدا دارن ها. اعتقاد داشتم به حقانیت این امام و روشنایی دل او و حمایت خدا از او. میدونستم که خدای متعال این مرد رو برانگیخته برای یک کار بزرگ وا نخواهد گذاشت او رو. بله، منم گفتم آمریکایی‌ها، یعنی ببخشید خدا وا نخواهد گذاشت او را. یعنی بالاخره خدای متعال هر چند وقت بار یه سری هواپیما پر از این قطعات آمریکایی رو به چند برابر قیمت از اسرائیل میفرستاد تو همین فرودگاه مهرآباد تا امام وا نمونه. بعدم که یکی از مسئولین نظام مقدس به اسم سید مهدی هاشمی
سوتی داد و این داستان که معروف بود به ایران کنترل رو به یه روزنامه لبنانی لو داد و اونجا معلوم شد که پول این سلاح‌ها رو میدادن به شورشیان نیکاراگوئه که به نفع آمریکا با دولت مرکزی نیکاراگوئه می‌جنگیدن. نظام مقدس سید مهدی هاشمی رو گرفت و اعدامش کرد. همون هواپیماهای F5 و F4 و F14 و اینایی که قرار بود بعد از 5-6 روز به کلی از کار بیفته هنوز داره تو نیروی هوایی ما کار میکنه. یعنی هنوز ما با خدا، یعنی ببخشید با آمریکا در این زمینه ارتباط داریم. اگر فکر میکنین که این قطعات رو خودمون میسازیم، باید این سوال رو از خودتون بپرسین که چرا ما قطعات هواپیماهای مسافربریمون رو نمیسازیم که از پیچیدگی بسیار کمتری نسبت به هواپیماهای نظامی برخوردارن و اونها رو از زمینگیری نجات نمیدیم. یه نکته دیگه‌ای که در مورد این کلیپ یا ویدیو وجود داره، استفاده از موسیقی متن یکی از فیلم‌های هالیوودی، اونم یکی از ضد ایرانی ترینشون، زیر سخنان آقا در این کلیپه. آمدم به اینا، حالا همون روز یا فرداش یادم نیست، بودم آقا امام فرمودن که برید تمینا رو هرچی میتونید تعمیر کنید، درست کنید و برید اقدام کنید. یعنی استفاده یا تأثیر گرفتن از فرهنگ و هنر غربی که آقای بزرگ خیلی نگرانش هستن، فقط برای ما بده، زشته، ضد اسلامیه. برای خود آقا مشکلی نداره، مثل قطعات آمریکایی هواپیماهای جنگی که خوبن، ولی چیزهای دیگه آمریکایی که به درد مردم میخورن و بدن. اما موضوع بعدی بررسی یکی از رخدادهای خیلی مهمه که در مجلس در هفته گذشته رخ داد. این رخداد مربوط میشد به سوال مجلسیان از وزیر نفت آقای زنگنه. این سوال چی بود؟ سوالی که در جلسه علنی سه‌شنبه از این وزیر طرح شد این بود. اجازه هست؟ چون میگه اخطار دارم. بفرمایید. دلیل اظهارات خلاف واقع که سیاه‌نمایی مطلق میباشد چیست؟ همین سیاه‌نمایی کرده بود. در چه زمینه‌ای؟ بعدش چی شد؟ بعد از اون نماینده سوال کننده و وزیر پاسخ دهنده برای طرح سوال روبروی هم قرار گرفتند. خلاف اون چیزی که رسانه‌ها القا می‌کنن، ما به دنبال چوب لای چرخ دولت گذاشتن نیستیم. بنده به طرح این سوال و همکارانم اصرار داشتیم، نه از حب کسی و نه از بغض کسی. خب ما که نفهمیدیم دقیقاً سوال چی بود. بعدم جواب وزیر پخش شد. خواهش میکنم که هیئت رئیسه محترم لطف بکنن از آقای رئیس و هیئت رئیسه محترم، میخوام وقت کافی به من بدم، من از این فرصت استفاده میکنم، این تقاضا رو میکنم. یعنی کلاً توی این گزارش ما نفهمیدیم که اصل سوال چی بود و نفهمیدیم که جواب چی بود. تازه این کاملترین گزارش صدا و سیما بود. گزارش 23 و شبکه 1 که خیلی گنگتر از این بود. اما از اونجایی که این جلسه علنی برگزار شد و ایران آزادترین کشور دنیاست، برای اون بعضیا در موارد و مواقعی از این آزادی خودشون به نحو احسنت استفاده میکنن و به یوتیوب پناه میبرن و به اون وسیله اطلاع رسانی میکنن و اپوزیت هم که با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه، بدین وسیله اطلاع رسانی اونا رو اطلاع رسانی میکنه. حالا بشنوید از اصل ماجرا. آبروی از کشور با بیانات جناب آقای زنگنه برده شده که ما به دنبال اینیم که این اصلاح بشه. آبروی نظام برده شده بود. اون بیانات که آبروی نظام برده بود چی بوده؟ آقای زنگنه در یک جلسه عمومی که صوت و فیلمش هست، در اونجا ابراز میکنن که بنده رفته بودم بعد از اینکه در مورد صنعت نفت صحبتایی رو میکنن که اونا هیچ کدومش درست نیست، بنده پیگیری کردم. بعد میگن نکته مهم اینه که بنده چند روز پیش آقای روحانی گفتن، من خیلی متاثر شدم، ایشان گفتن یکی از وزران قبلی آمدن پیش من گفتن من رفتم امارات، خواهش کردم، یک مقدار پول گرفتم آوردم ایران. آقای روحانی گفتن ایشان وقتی رفتن من نشستم گریه کردم، چرا کار کشور باید برسد اینجا از یک شیخ اماراتی خواهش کند 4 قران پول به ما بدهد برای امور جاری کشور، این عزت ما نیست. بعدم شروع میکنن از دیپلماسی آقای روحانی سخن گفتن. خب این یک سیاه نمایی بود، در آستانه 13 آبان هم گفته شد. پس این بود سیاه نمایی وزیر نفت. حالا پاسخ وزیر نفت چی بود؟ من نگفتم آقای رئیس جمهور در دولت گریه کرده و اینا نمیدونم ایشان از کجا آوردن.
گفتم آقای روحانی چند روز پیش گفتن که من خیلی چیزی گفتن که من خیلی متاثر شدم. ایشان گفتن یکی از وزرای پیشین آمد پیش من و من گفت رفتم امارات و بقیه این قضایی. منم نگفتم پول قرضی بوده، پول خودمون رو رفتن گرفتن. اما این که آدم بره برای گرفتن پول خودش خواهش بکنه، این عزته. و حالا بشنوید از پاسخ آقای رسایی نماینده سوال کننده به این پاسخ آقای زنگنه. جناب آقای زنگنه فرمودن که بنده اصلا نگفتم که آقای روحانی در جلسه هیئت دولت گریه کرده و این حرفا رو زده. آقای زنگنه عزیز، در گزارش کمیسیون و صدای ضبط شده شما هست که شما فرمودید آقای روحانی در جلسه خصوصی به من نگفت، تو جلسه هیئت دولت این حرفو زده. البته من اینجا به سهم خودم از آقای رسایی خواهش میکنم تا ایشون هم این فایل رو در یوتیوب بذارن تا ما هم استفاده کنیم. فرمایش سیاه‌نمایی کردید شما. من سیاه‌نمایی وقتیه که بنده یک چیزی رو که سفیده بگم سیاهه، اگر یک چیزی رو که واقعیتی هست بحثی نیست. ایشان میفرمایند شما چرا واقعیت رو اگرم بود بیان کردی؟ خب من اگر گفتم که نگفته بودم پخش بشه. حالا تو 4 تا سایت نوشتن 100,000 نفر فهمیدن، شما آوردین اینجا 40 میلیون نفر فهمیدن. و پاسخ آقای رسایی به این پاسخ، بحث ما این نیست که 40 میلیون نفر اصلا یه اتفاق دروغه. شما خودت هم گفتی اینطوری نیست. وزیر محترم رفته پول خودمون رو گرفته، خواهش هم نکرده گرفته. عرض کردم نرفته توافقنامه ژنو امضا بکنه، تمام هسته‌ای و خون شهدای ما رو بده بره برای 4 میلیارد و 200 میلیون دلار که در 8 قسط شما میخواید با خواهش تازه بهتون ندادن. آقای زنگنه این حرفا چیه شما میزنید پشت تریبون؟ بله این حرفا چیه شما میزنید پشت تریبون؟ همش 4 میلیارد و 200 میلیون دلار تونستن آزاد کنن. خود همین آقای رسایی خیلی بیشتر از اینا از بانک‌های داخلی وام میگیرن، بهره‌ش هم که نمیدن هیچ، اصلش هم نمیارن پس بدن. بگذریم. آقای زنگنه در مورد اینکه اصولا این چه سوالی بود که به خاطرش من کشوندیم مجلس هم صحبتایی کردن و گفتن که به جای این سوال بعد این سوالا رو از من میپرسیدین یا بپرسین. درباره طرح‌های پتروشیمی صحبت کنیم، خودکفایی و صادرات فرآورده‌های نفتی بگیم. اینکه چه کارهایی کردیم که جریان بابک زنجانی و رفیقاش و امثالش تکرار نشن در کشور. بعد از اینکه اسم بابک زنجانی اومد نمیدونم چرا یک دفعه خون در رگ‌های آقای رسایی به جوش اومد و این پاسخ رو دادن. شما میگید من میخوام جلوی تکرار بابک زنجانی رو بگیرم، شما جلوی کرسنت رو بگیر. بله چی؟ کرسنت؟ کرسنت چیه؟ در قضیه کرسنت چی شده؟ فقط در قضیه کرسنت همکاران محترم بر اساس دادگاه لاهه در کمترین در شرایط حداقلی و کفش ما باید 8 میلیارد دلار. من خواهش میکنم وارد نشین چون بحث دیگه نیست. اجازه بدید آقای دکتر، چون یه موضوع جای دیگه داره بحث میکنه نه اینجا خب درست نیست. ایشون هم ادعاهایی کرد از سوال خارج شد. من نمیخواستم وارد قضایای نفت بشن، ولی در قضیه کرسنت با این وضعیت موجود ما 8 میلیارد دلار باید خسارت یا 35 میلیارد داره صحبت میکنید. ببینید بله. من واقعا حالا من اجازه به میدم شما آقای تذکر میدم. یه چیزی که من به شما گفتم مربوط به امنیت ملی کشوره در اونجا داره بحث میشه، شما ان شاءالله اونجا دنبال میشه. مصلحت نیست دیگه. بله مصلحت نیست دیگه. کرسنت هم یه گنده‌کاری، یعنی ببخشید پرونده نفتی دیگه است که تا الان ما 8 میلیارد دلار توش باختیم. اقتدار ملی. بنده همون موقع هم گفتم این حرف اگه آقای روحانی گریه نکرده چرا شما اینو گفتی؟ اگه گریه کرده گریه نداشت برادر، اگه قرار باشه مملکت رو با گریه اداره کنیم باید مملکت رو بدیم دست بچه‌ها. آقای رسایی زشته. یعنی هر کی گریه کنه بچه است؟ پیش خدای متعال گواهی بده. اینقدر مصیبت بر سر من ریخت که اگه روزها میریخت تاریک میشد مثل شب میشد. این حوادث خیلی سنگینه. خب حالا بالاخره آخر این جلسه چی شد؟ آقای زنگنم که پشت تریبون اصلاح کردن بنده ازشون تشکر میکنم، در بیاناتشون از این به بعد بیشتر دقت کنن. خب حالا قانع شدید رأی بگیرم یا نه؟ نه من فقط از اینکه توضیحات به اطلاع مردم رسید و به اطلاع غربی‌ها که از این سوء استفاده ها نکنن بنده تشکر میکنم و دیگه نیازی به رأی گیری نمیبینم. تشکرم از همکاران میکنم. بله این خلاصه ای بود از اتفاقات روز سه‌شنبه در مجلس. جسم ناقصی دارم.
خب بعد از قوه مقننه میرسیم به قوه قضاییه که باز هم رئیسش واقعا متاسف شدن. انسان واقعا متاسف میشه. چرا انسان واقعا متاسف میشه؟ گروهی که تا یک قرن پیش اجدادشون گاوچران بودن یا دزد دریایی بودن یا برده کشی میکردن، برده ها رو به زور میبردن میفروختن، حالا اینا معیار حقوق بشر بر همه دنیا تحمیل کنند. آدم واقعا متاسف میشه که کسی با این طرز حرف زدن میشه قاضی القضات کشور و برای فرار از حقیقت به هر توهینی متوسل میشه. آقا جان، به جای اینکه به اونا بگین خودتون گاوچرون بودین و دزد دریایی بودین و بردهداری میکردین و اینا، بیاین قوانین داخلی حقوقی کشور رو اصلاح کنید. حکم اعدام به بچه زیر 18 سال ندین، حکم سنگسار رو صادر نکنین، حکم دست قطع کردن و چش در آوردن صادر نکنید. به خانم ها به اندازه آقایان حق بدین، نه نصف. رئیس دستگاه قضا در جلسه امروز مسئولان قضایی با اشاره به ادعای غربی‌ها در خصوص حقوق بشر، نهایت توجه مدعیان غربی حفظ حقوق زنان در جهان رو انتخاب ملکه زیبایی و گسترش نگاه جنسی به زنان دونست و گفت بس آقا جون، تو همینجاش بس، بقیه‌اش مهم نیست چی گفت. غربی ها نگاه جنسی دارن به خانم ها چون ملکه زیبایی انتخاب میکنن. بعد اونایی که برای دختر بچه های 9 ساله جشن تکلیف میگیرن و به این بهونه اونها رو آماده ازدواج میدونن، چه جور نگاهی دارن؟ غربی ها نگاه جنسیتی دارن یا اون کسایی که موی خانم ها از دختر بچه 9 ساله تا خانم 90 ساله تحریکشون میکنه؟ غربی ها حداقل در قوانینشون زن و مرد رو برابر میدونن، یعنی قوانین تبعیض آمیز که در اون زنها نصف مردها حساب میشن ندارن. واقعا انسان متاسف میشه. اما هفته پیش که اتفاق خیلی بامزه‌ای هم افتاد، یعنی جشن هسته‌ای رو بردن در دانشگاه امیرکبیر برگزار کنن و اونجا آزادی بیان شدیداً نقض شد. به هر حال این اتفاق درس عبرتی شد برای نظام مقدس تا بدون افرادی مثل آقای جلیلی و شریعت مداری در دانشگاه ها جایی ندارن، حتی برای جشن هسته‌ای. و اینجور جشن ها اصولا در این دانشگاه ها نباید برگزار شه. این نتایج درخشان رو محصول تمام و اما آخرین خبری که این هفته بهش پرداخته میشه، وزارت خزانه‌داری انگلیس در اقدامی خصمانه و به بهانه نقض حقوق بشر اسامی 15 نفر دیگر رو به فهرست افراد تحریم شده ایرانی اضافه کرد. نماینده مردم یزد در جلسه امروز مجلس با انتقاد از اقدام دولت انگلیس در تحریم برخی مسئولان کشوری از جمله خودش این گونه اقدامات رو نشونه خوی استعمارگری دولت انگلیس دونست. عجب آدمایی یعنی انگلیسی‌ها با اون چشای چپشان. این آقای صالح جوکار نماینده مردم یزد یه خورده پول داشته تو انگلیس برای روز پیری و بازنشستگی، حالا اومدن حسابشو بستن، پولش هم فعلا مصادره کردن.
البته ایشون فقط تو این لیست نبودن ها. یه افراد ولایت مدار و مؤمن دیگه هم تو این لیست بودن، مثل آقای حسین فیروزآبادی، حیدر مصلحی وزیر اطلاعات قبلی، دری نجف آبادی، سعید مرتضوی و یه 7-8 تا از مسئولین مؤمن نظام مقدس که در بانک‌های انگلیس سپرده داشتن. اگر بخوایم به جنایات و نامردمی‌های حکام انگلیس در طول 40-50 سال گذشته رسیدگی بکنیم، فکر میکنم خیلی تومار طول و درازی است. بله، تومارش خیلی طول و درازه، اما تومار آقایان و آقازادگان نظام مقدس که در همین انگلیس که خیلی با ما نامردمی کرده پول و ملک املاک دارن خیلی طول و درازتره. حالا اینکه این آقایان این پولها رو از کجا آوردند و چرا تو انگلیس گذاشتن به ما زیاد ربطی نداره. ای خدا نصیبمان کن ما یک دفعه بریم امامزاده حسن یک شم نذر کنیم انگلیسی ها رو به خاک سیاه بنشانه. امیدوارم از برنامه این هفته راضی بوده باشید. زبان از توصیف و تقدیر و تشکر عاجز است. خواهش میکنم اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دوستان دیگرتان جداً کوشا باشید. اگرم احیانا تصمیم به حمایت غیر معنوی از برنامه داشتین، برای پخش آگهیاتون از تلویزیون اندیشه در خلال این برنامه میتونید با من از طریق صفحه فیسبوک برنامه یا تلویزیون اندیشه تماس بگیرید. با تشکر ویژه از شما و همه همراهان و با تشکر از تلویزیون اندیشه بابت پخش برنامه، تا دیدار دیگر همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.